من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على فاطمة الزهراء. السلام على المظلومة المقهورة. السلام عليكم أهل بيت النبوة ورحمة الله وبركاته. حضرت زهرا شخصیت بکردن عدس کردن رفتار بکردن دوران بعد از رحلت پیغمبر چی سوق من سوق دی شرایط مسلمان لدو ینتان لا توضیح بالایا کردن ینتان لا کرول گوچک بیاتیک بس دی مسئلان چیت بین سوق هنمل کردن مندنگ سوم بی یا مندرش چونگی شوز کردن مسلمان کن گانما کردن یل کرچه منده پراکتیکا یا کردن گانما کردن جاهل و مطلق و اسلام چند پتہ مت پیغمبر گنده اس میں درین کرے یا چیز یا طرف چکر من چوک گانما کرے دول چچا خود دسپیسپری کا چھنا دو بیان با ضرورت چست دی کا اصل اسلام پو گچوا یونس بنزر بو اسلام پو پہلا کرنا مکہ نوک اسنا ہم اشارہ بس دون نوک مکہ نوک دوران پہ نوک یوت پی باردان این یا خون دے مستضعف کن این مسلمان سونگ گامی کو ظلم سونگ و حمزہ سید الشہداء دون نا ٹھیک ٹھیک کن کا مسلمان سو سدا و جعفر ان پا حضرت علی پھنو اور یون چوکس افراد قریشی شخصیت کہی گیت با اما اکثر اہل قریش خونی خلافت با فضای قریش گنگما خونی خلافت با خون اقلیت چیت با چانا مجبور سن سے خون ہجرت بس دک پا مین میں یعنی خونی کو ظلم محمود ہندوک سے یعنی گنجائش مسون خون لیاں مکیاں دک پا ہجرت بس آر حبشہ در افریقہ زرتان یا کشور چاد زرتان دے طرف لائنا دیا نکون هجرت بس لوک هیگ دیان لوس و دیان لوس کردن چون چیک شأنیت اجتماعی و پکاری گفت پانا قریشی بنو هاشمی لیز دادی حسابی که حضرت علی نه حضرت زهرا پیغمبر حضرت خدیجه خون جایگاه پو چون چیک اجتماعی لحاظا بالا پنو خون دو پینس تمامن دو هاشم پن کلن بنی هاشم پن پود دو میان لیکن دستان هم بنی هاشم کلن تر چته پیغمبر نبومد بین لیکن خون کنتی قبیلی حسابی که مغموز یا نقصان تا متحمل این دو قبول بچه من دور من این هم چون تی کلا مدارا بس شخص دی شخصیت کو مکه نو یوت من پکرنا پیغمبر لکننا غتی دنیایی عزت زبن عزت پون اصل پون گاما خدا نه پیغمبر نه و مؤمنین کلیت لیکن دی دنیای نو خون لکننا گویل درت من مایونس مکه نو مسلمان کل لگا خون ظلم به شخص مجبور سند این افریقا سو افریقا ده حبشه زربی ده منطقه در زمانه نو چاد زرت چه پوشادی کشور کلا چند دنا پیغمبر اس کردن تبلیغ چیک بودو بعد پنچوک مکی ده حج دورانی نو بهر نه یوم قبایل گما مشرک کنیو متو حج لا مشرکین کن حج لا یوم پنچوک متی حج کن باین چات پنچو لوخسه ده وقلا جمع چه می جمع چه جگان که هر سال تبلیغ بعد پنچوک کردن ده مینا اینا ده عقبه زرسینو ده پهلا دینو مجلس نو کل پیغمبر سر بنا ده انصار در زربی ده مدینه پون اوسو خزرجی قبایلی مشرک کنی پنا دینو عیسائی می پنا ده دون کهی که یهودی هم سنسد پنا ده قبایل عرب کهی ده اوسو خزرجی خاندان کهی چنا کنتا اصل پنا شرک ونجوده عربی ده کنتی مذهب بود لشربی کنتی هر قبیلی بود چی کنتر شو سپنا سکویک دسکو ده کعبی خور لجا سپنا دو حج بو بس نه ده خانه خدا لا در یاب نکنتی کنتی سکول هم عزت نه احترام چه بس خونس چورنه چین نه ده عقبه زسی جگی که خون یون سد ضربت سر بنا پیغمبر ده که سون سه تکان انسوک و دولا واسطه هم میشکو سه کلی انسوک جو چون چیک قریش من پتا چنا دی قبیله اس کرنا پیغمبر رابطه بس زبان خون نانگوس سون سه دی قبیله رابطه چت بنا پیغمبر نه این جیکستنه قریش پونیس پیغمبر پیاک باس واسطی که دستان خوری باچه عباس کرنا مشرک کنیم بود پننا ولیکن خو لاس بود دو چه پننا کرنا مشرک زر شرک پلا دفاع پننا نه اسلام زر اسلام دفاع پننا دیپلماتیک رابطه بکن قسم چیک مزاج چه پننا اعتقادی مننا یاد بیده حالات پننا رابطه پن دو من پیغمبر اس عباس کالتانس پننا دی قبیله نه ارتباط بزره شکوسه مخفیانه لیکن خودش عباس پیاک پوس کردن رابطه بسنا ده خونی که تیم چیلنج پنچوک چند لاینا یا نام تیم چیکید در پیغمبر یون سنا توک بازره ده نه پیغمبر صلی الله علیه و سلم پیاک پوس کردن ده عقبی ده جگی که ده مدینه پا ده مهاجر کن مهاجر ده سنمن پا ده چندوک
مدینه پن حج لیون ستان مشرکون کن یم بدوک سے اسلام و توحید و دون بیان بسد خدای رسالت پو کرنا خریشی تا کردن ابلاغ سونستن خدای طرف نه دور دوم بس خلا بیان بسد بیان بنا خلا ما لحمت سرست جسد غتان قبول یود دو غتا در زر بمد در کلا حج بس چت دیگه غتا جان یالا یاری بت زنچی کونیس قول چ تاسنا معاهده کلن تاس سومنا معاهده کنتا تاجمبو شتومیدن دیگه بنا کان یم بو تص دوگت زره اسلام بك دوغت يعني تشوس بو قبول بيت دول حمايت بيت زري قول تاسنا سون كان يسوك دي چون حج لون كان كون لو سون سه دي سال بيكايان حج لون من تيون دي مدينه بو اوس خزرج بيدي چون نه خزرج بون اکثر كون دنيا سنايان پیغمبرنا توسكان توكسنا yang مخفيانه تيم جاكسنا دي كان سبرا سونس كان دي سبرا سونس پیغمبر اس بیان بنا پیغمبر انس طلب بس كان توك زس بنا پیغمبر سكوت يوم مدينه ماتس حمايت بيت يوم تبليغ با يعني ديك ظلم دوك يعني ديك بیان بمن دوك مخفيانه بس تقيه بس اريون زبنا پیغمبر خوني كنا خوني ام بدوك سبرا تاسنا زسو كنتس اريون حمايت بتن غاريول پندوك سنگري دي بني هاشم سون چنگالا حمايت چيوت غري حساب چيك لكن مسلمان كلنا تبليغ بالا مامو yang زمينك مت غري كما فشار مامو كون سي الجد كون سي مشكلات مامو بس دوزس كان دوزر بنا دكنا دوزس كان غاتس هما غاتس غاتي انفرون غاتي مال نان غاتي يولي كان غاتس دفاع بسوغا يا نا يري مال نا يري فرون يري شوس غاتس دفاع بدره دي نو بيعتنامك شوس كان اوزبيس كان دو كلن تاريخ يون سيوت دكنا شروع سون پیغمبر اس کرنا کوئی خاص شخصیت کن اسلامی مسلمان سون کان کن کل تانس من دچنگیس ار مدینه نو مدینه سون سنا دینو پیغ تامانا دون احکام سبا دو کالس اول پہلا دیر گیپ نہ کرنا تقریبا یعنی لوگ اس خزرج پن رابطہ سون سر گیپ نہ کرنا تقریبا پیغمبر خان ہجرت بس کان سال شتوینن لورشتولا هجري لورشتوبن اول هجرت قلنا اول بعثت بكنا تقريبا شنا تقريبا لو چكسوم يا چونگيس شنا تقريبا ده حدود چيك تقريبا ده تنا هجرت بس كان يعني دعوات علني پیغمبر چوغان منا پیغمبر هجرت بس كان لو رياد لنچ پوشات علني دي خزرج پنا رابطه سونسنا سپراسون كان جوك تو کرنا چھت پسون خونس کرن دفاع بس دس خوري كنتي ناموس نا مالك دفاع باچوغا و پیغمبر اگر هجرت بس نه و مسلمان کنم هجرت بس نه اتس حمایت بس کون مدینه یونس تشکیل تانس دی فضا بکرنا پیغمبر کن حمایت بنچیک و مسلمان نه تازه عقیده پون کنا حمایت با کونی قبایلی چون هم یم بوت پنا دی اوس خزرج قبایلی چوت پنا کون هم چون چیک کنتیس نه پتیگیت پنا دی یهودیان یهود کن کردن مدینه تان خونی گوی که هیاسبا بعضی من چیک دی قوم اسکا اوس خزرج پخت چون چیک خونی که حکومت بندوس کردن نه کلا دی خبر بود پن کردن اتاس پیغمبر زدی کردن اتاس خونی ظلم نه خونی هیاسبا نه بی مزره خونی دی تلاش بود پن چنا اکثر بودن کردن انصار کن مسلمان سون سمت اکثر انصاری شخصیت که یک افراد که یک مسلمان سون سد حمایت بد پیغمبر یم بو و پیغمبر یم بو دی چون اس کردن پیمان بنا قبایلی قانون پدو این کردن سو کردن کنتی شده قبایلی لحاظندو پیمان خون بود نه الا حق مت من لقطه ما دو کنتی مين نڅخین کنتی ان فرون نه کنتی زنجوس نڅخ حساب چه قبیلی ده حساب منا لقطه من دیگه پیغمبر راحت سون و مسلمان کل راحت سون مدینه نو تبلیغ با تبلیغ بندوق پن مدینه پن اکثر کردن تقریبا اوس خزرج غالب پو تقریبا اسلام طرف لیونس و دی نو هم کلا دیگه یان مسائل که می یهود کن یان بو رابطه بس قریش کن پیغمبر یهود چند قرنا مدینه پیسا می تلاش و مشرکین کنی پی بعض قبایل دو چق داستان که یک یومنا دیگه پیغمبر شروع بس حکومت شکل کا اداره با قبیله حکومت چین سنسه لیکن خون کنتن قبیلان مختلف پنا دولا یانچه هم بده ولیکن مسلمان کنی ذریعه داره کردن اعلام حکومت سوچی کا نظم یعنی حکومت زبان نظم چیک اسلام میکا و گامی رگو مسلمان کنی پیغمبر صلی الله علیه و سلم عنوانی کا نظم شروع و حکومت به تیار سون این از خزرج حمایت بالا
چانا خون ده شکلی که پیمان بس پینا یهود کنک شک چانا و ده مشرکین قبایل کننا مو پیمان و چت بساتنا چیز ره کنتان کردن عطایم بو عطام شتون ما دشمن لان عتی کا یون حمله بسنا کنتس عتی کن دفاع با دشمن لان عتی کمک ما بازر به دو چت پینا ده چت کن بس پینا دی قبایل یهودی چون نه ده مشرکین عربی که مدینی کاندر لا خورلات کن کنیم بو ده رابطی نو دو سونس پینا دون کلا این شخص پینا ده قریش پونس پینا سے یا که نگوسیس کنتان چیک سونس نه پیغمبر خاتم بالا مامو مال دانس پینا یا کلا کرے امتیاز دانس پینا چیز پین دو خون چق پنا ده کنا جنگ چا شروع سون نتی ده مسلمانی حکومت انوانی کا اندر و دی قبایل کنیم بو درگیر شا دین اولین جنگ بکردن ده قریش کردن ترتیب تانستان ده بدر اینا مسئله جنگ بدر معروف سونستان خون ده تجارت بو از یومنا پیغمبر دی کنزگاس چون پیغمبری ده اتباع کلا و مسلمان سونسکان کلا مکی کا ظلم بس خون مال نگاما کرنا هت تانس مشرکین مکه نیس تا معنا پیغمبر خون دی قافله دی وسی یومنا خون قافله هت تاملا شروع تلاش بس لكن دون بوت شربنا ولكن خون دی تهدید بو تومنا جنگ بیانس دی بدری دی جنگ بسوم دی بدر جنگی کنا تاگه پیغمبر صلی الله علیه و سلم رجال می تکچه ده تقریبا نشوب جینا ریت تقریبا غزوه و چیز نوک ده غاره یود نه پیغمبری اندر نوک حکومت نوک لنس بی دون گامه نوک اکثر کرنا شرکت بس ٹھیک بس زحمت بس کن گام سوین دی انصار کن زرکن کن مدینه پاین مدینه پا ده بیعت بکنس نه پهلانی لكن اي جوكتو يونس كان دي مهاجر زر كان كون مكانا شور يونس مسلمان كون يعني ظلم تونسه اذیت بانا یا در یود بیده تمام کمایت بیده مسلمان سن کون در مدینه جام چنیوسا دونین پا لكن اصل بکرن متن پسوین پکرن دی قریشی دی عزت نا شکو پگاما کرنا سکا یابا نا پوچو کمپو دی انصار پونین پا انصار کون ٹھیک بس پیغمبر لکر رخص کنین من پیغمبر از گارزن نخون تام نه بس کنامین دو مؤمنین طبقه کن پا مدینه پا انصار زر کن مدینه نوک انصار زر کن کنن چیک نیست منافق یون چین ولكن اکثر بخون گاما کر پیغمبر از پر لبیک زر کن دو مؤمن کتو دیانوک دانکانین دی لوش چو تقریبا پیغمبر کر هجرت بس بی جوکتو آخری حیات سقبا دون دیسو حالات شد کن لكن دی آخری جنگ کنن چیک جنگ کنن نوک جنگ حنین اینا کنن مکه فتح سونس پریاب نکنه جنگ چیک سونس تا ده جنگ پینو کرنا تازه مسلمان سونس پی ده مکه پون گاما یود ده سونس کون گاما تازه شرکت بس کنه پهلا جنگ مسلمان سونس نه تازه پهلا جنگ یا پیغمبر یم بو شرکت بس کن دشت پهلا شرکت بس کن گاما دی جنگ پینو پیروز شانا پیغمبر از دون لا یود پیمان پنی محمود هبین سوک دنو غنیمت دی جنگ پینو پیغمبر از دو گاما کرد دو لا شازده بس پین سوک انصار پون هم گاما دی جنگ پین یود پینا لكن انصار پون لا تون کرنا کنتالا ممینس خو متانس خوب پیغمبر از گاما کرنا الا تانس چانا منافق کن این نیا وسوسه شیطانی کنتی سنیا نوک ضعیف عقیدت کن انصار بکنی نوک سنیا نو دو ضرب شروع سن شوب بنچیک دو چیز زد پیغمبر کرنا گنده سخبه کرنا خوریش کندون نیولپان نه چت اتپنا ها ngatan la کرنا تمو تانجو ngatan تام پین دره کری خوری یولپان نه خوری قوم پنا خوری در ین دون نتوک پنا گاما کر مسلمان سومنا گاما کر تو بی غنایم گاما کر چته سولتانس موچن دو تازه مسلمان سون کان قریش پونلتانس تامن خوس مهاجر غتی که تفضیل تام سو زربی ده زمزمه سون شک سون چاندی مادی اند دی سمبو پیغمبر اس کرنا دی تازه مسلمان سون کان کلا آخری مجبور سون سیون زد خلم سنین پر من اسلام پچو من رسوخ سون سمده پنه لحظه ٹھیک بس اسلام پر کھل دوک چک پلا پنه شازده بس نه مؤلفه قلوبهم زرده دو دي آية عنوان کا تقريبا اجرا بس نہ کہ ان پکا ایمان پائندہ ولكن دو مومن گاملا دو شک پسوں دی من پہلا دے زبردست نتی مومن کون ان پیغمبر تربیت پیغمبر لگا تربیت سونس پی انصار کون دے شک بیونس دے زم دے شپشوس پو کنتی سنینا چیک زر بنا کنتی اندر دے سپرا چا چھن دک سنسک تا کرنا دی جنگ موتا طرف لسون سے دیر گپ نہ کرنا پیغمبر دنیا تی کن ارگل بنا په بزدونو هم د ارگل باندې د شک بخونه لوس خنین څوک دی سقيفي سرچ په دوی دو بزدونو منافق چیز ضربی طبقه گیوت نتالا منافق و کایک من اسلام چونسکان من اصلا اسلام خلاف ولكن شهادتين پوزنگتی دو لزرچا دون خونتان کم یوت مانا دیکھنا ندا طبقه کایگوت منافق گام پرگل باندې کنه زوک زرخان
دو چقیان طبقی که همیود نفع سال کنیا دونست ده اصل که اسلام قبول مد کن دون ده منافق طبقه نیست تون کنن پیغمبر اسخوری آخری حیات کنه نک ده غدیر نه و قبل غدیر و ما بعد غدیر دون گامه نک تأکید بس حضرت علی مولا صلی الله علیه و سلم می پیق بکنن خلیفه چوس و خوری جانشید این بعد از رحلت پیغمبر زره دور چوس بخون لپتا سو حضرت علی یونس خون کنتا لگا مال یقین یاد کردن یان ده سیستم بدل بین پیغمبری ٹھیک بسه اتانا چان تو بمت چان خون چی بس خود چق بالا بالا لم چیمت بده پیغمبر نے بوکسل سلاح کا او اسلحه کوره کریس که میدان گامن خون شکست نوسه مجبور سونسه اسلام بزرن کنتا بوتیوت شهادتین بزر بوتیوت خونز لم شک بس کردن اندر یونس کردن گار ده انصار زرکن کنی انصار اندر چیوت سرمایت بنا چیک چیک مین بزر بن خون قبیلی چغلا سعد ابن عباده زر بنا سعد ابن عباده قبیله خزرج چغو انسوک اوسی چغویان چگینا اوس می چون چی کم ریگتنسوک خزرج پون چون چی تالی رتنسوک مین بیاد پنا دی منافق کنیست سیاست چگوس بنا پیغمبر کرنا دی غدیر حادثه سونس وریاب نکرنا بیماری سونس نا تو پا چه وقلا دی چامین کنیست منافق کنیست کنتان شخصیت جوسه اسلامی کنتان مکی طرف لا عزت جد پده دستنا لیکن کنتان شخصیت جوسه مسلمان جوسه نا یون چی کرنا سنا چی کرنا پیغمبر لو توک پچا عیادت ل مریض زن چی دے کنگار چچا چامین کن دے سعد بن عباده هم عیادت بخو هم تینچی که چتبی گنیا لو زرن چی چچا دو سنت سے دے سابقہ کلا کلا دے سنے شک پام یود دے جنگ پنو پنے گام کھولنا تاسن گتان تانچ من جو زبن کھولنے سین پر کھولن یود کھنتا پھی می دربی فانچک نانگو سن توهم چچک ستنا دی انصار کلا یعنی کھنتا کرنا اصل پوین کھنتی چھو کرنا خلیفہ چاین زر بچو دو سمبک یوم روز نتال حسک تون زر بچو شک دو زق بینچ دکسن نا تقریبا تاریخ یوم سیوت رنیس نا یا سم ان کون زیارت بت پلو پیغمبر عیادت منافق نہ دے مشرک کے فقط شهادتین زر کھان کن پیغمبر عیادت بچا دے کنگار چچا ده سعد بن عباده نا عیادت بسنه کل هم چون عافیت نا دو زرنچی ده نانگوس بن نانگوس اظهار بچه کنتن اما مهاجر قسم ده ماتس که هم سات نانو پیغمبر یب نظر بچوخشی کنی دو چوک بندو پندون لا و هم پو زیاد سونست نتی ده اسنه ده پیغمبر تربیت دانس پی ده مؤمن کلا مؤمن کن کرنا وسوسه سونست سقوط سونس بنا دی سقیفه نو دو کلا کلا ینتان لازم دو چیک عایشی پیاپو ام المؤمنین زرتان عایشی پیاپوز yang nas kahayon sayatna min lazaret tsuglo سعد بن عباده شتا سونشik انصاری چغون انصاری کنتی چغو دوین یعنی مسلمان کنی چغو خوین علیمن ضرب چق نانگوسس تعریب امینی روحیات کن دورن سام ملسه که یونس زسکن چا نکنه پیغمبر قلبی واخلا پهلا کرنا سقیفه تشکیل دان کن پون مؤمن کن ان ده چندوکاتی انصار کنین دیانو چیک مهاجر بپن دیانو نه عمر بپن نه ابوبکر بپن نه کنن ده چک ده چو منافق مشرک کنی سوسام بپن ابو سفیان هم بپن لكن خونس نقشة سنا نرجوس تبلزاقي سدون كرنا دون لبام تام متوهاينا يا چیز نك شک بکنه سنی نك مغول غلط انسان لا شک چانا جبتو کلا کلا اطاعت بچمن ده پیغمبری یا خدا اطاعت بچمن شک بخونس کنه لزنگی سن لاز بنچ کټیک بس اسمین چوک ست خونس نین کنه نو پیغمبر گل بچی کنه کنه خونس کنه ان دوک سایس بعد امرکیل کنه غتان کنه خلیفه چینجک سعد بن عباده نا پیغمبر جام سونسه انصاری چون خونس بعد نا جاچک نیس ان هم منافقون کنتان بتده زد پہلا غتان بگنا حضرت علی غتان اسکو میانت انصار کون چم بسمنا جو کر انصار پونا علی پوچک پسنا انصار پونا علی پوچک پوجک زره کنت جگما چک جاس بنا جگما چینا یا جنگیما چک این تقریبا خونس جاست در گپ نکنه خونس ده کلا کلا تنصیب به حد گله بندوق تصمیم بندوق کرنا چیک رگو چین ضربی انصار پون زبنا یوم سر ده تنا کر ابوبکر دولا کال تاسین تو در گپ نکنه کلا عمر کال تاس بنا ده مجلس سونس په بحث کنسو چانه ده کلا بحث بسون کرنا ناتیا نن غتان اولاین انصار پون زبنا تس پیغمبر رخص بس دی اسلام بکر دنیا نو مقاطس اردر لب چکست ده سو ساعت تاسد ان زسد نا پیغمبر ناتیا نه ناتی مکه نه غتان کرنا اولاین غتی می غتی چک فیماین خلیفہ زره یو به حزب بندوق پنا انصار بنسان تو سونا چون چک پسمانده علاقه حساب چین تو ده قریش نه نسبت ل اسنه عرب پن عزت حسابی کا شو پسمانده علاقه کلا شنا چک بس بی
طبیعت تو خون صفات طبیعی انسان دونه شما باب سنزبی قطعا خلیفه چی کنتین خلیفه چی سناچ زر کمپو یو گان نبی اسلو دی انصار پر چی گزسلو زر بنا این قبول ما بسوک بسوک نه دوی انچمن قطعا دوی بعد هم دو پرگوش بین تنزل بنو خون بس لکن این تنزل بس صف دوکس بن نکنی د منافقون میدان یون سنت پتا سون ده شک په درجه غتس کنه خون کنتی اندر نوک غتس خون نوک اختلاف تا دوسوک دیگر دی نوک لاس چیگس بحث بزرگ چندوک پنا تونسوک او سیده چول شیخ با قبیلی چوز توان چون چک اقلیت جنوده خزرج بچکمت این زور بد مهاجر کنه زور بنیون سنن خون گل بی حد شد چون چک احتمال دیام دی صدام نوباده لامامی تو بی امید چمندوک زبنا سنات چک خوی مثلا لقبا که مثلا شما بیعت بسلو چی مال دنیا پول دست یعنی من دی سنباز بسن خو سنات چکرنا ابوبکر لقبا هم سنه بیعت بسوک ما قبول که خلیفه انزر بالا دو قبول بار چک نادی اوسیدوس مين ننن سونلو چک ننن چکرنا ابوبکر لقبی کا بیعت باشرو سون دوشم شقمو کنه خال امتیاز تو بل دنیا این غت چیز مال نه بچت تو بت یا جاه تو بت یا چو پوس کن غتان تو بت حکومت بزره دوست ننن سور ساده نو بعد چرپی کسنیا لپلو مریض تون سوده خو چرپی که هوسه ای مجلس بخوره ننسلو گاماس کنه خو ننن چک بین سون چیک که بیعت بس ابوبکر لا دین عمر از دیان سپریک زسمن دی عباد سعد عباد از بیعت بچه من زر مجلس علنا زسوک زر بنا زسک دو صوت چک مجلس بونه خو قوم مشکل خو صوت چک ولكن خلاص صد بجرات مسون سوک خزرج من گاما دی پنا دیکن دی مسئله کننا منافق کنی یانس با کننا لو زاسوم جی دون کنس کننا دو شین یوت پنان لو چی دون هم اینان کن دیکا لاس بنچیک خون اسپریکا خون د نفاق اثر پو خون نتیجه خلا لقمه توپ دی ابوبکر میدان کمیان خلا یعنی توپ چک بیان ابوبکر لا دین ابوبکر کنتش طول کنین دو همسون دو یک سال چون چک زکی یاب نکنم دنیا دیکنه سون شیس دیکنه یان چنگ خواهر توبی چنگ مسون دی گناه پونا دی چو اسم پونا چو دی غلط لاس پنو شرکت بس یاد بی اولین آخرینی دی گناه کن خوری جیمه کردن سون دی حادثاتی کسون حضرت زهرا پیک پو دو چخ شرایط چنوک دی شرایط پنوک دو چخ ظلم چنیوم منا یعنی تعالی پتا سون داره مسلمان کن کنتان چیز سون من ده تربیت بس ده پیغمبر از ده ریالا قسم اکثریت که میو انصار کن اینان دچنایت پنان مدینه نوک دون لبار نسنین نوک نفاقی سپراو پوتنا سے دو دل چوک سے ایمان پو ضعیف سون سے نفاق طرف لسون سے نه خدایی کی دی اطاعت مسون خونه کنه خونه غلط پدول دن لن جوکتو کرنا دونس کرنا حکومت بالا چی بارگوس چپی فقط ده اشی بس نته حکومت با پیغمبر ابوبکر بیعت سون دول حضرت علی هم پیغمبر جنازه دفن به مشغول لسه تجهیز و تغسیل و تکفین و دفن سقپا تقریبا ثانی چیزن دو سحر تیمی کا تقریبا 45 دو روایت که اینو تاریخی اون ستا دو نقل بدنا و نان کن همین تا پتا ده پیغمبر کوری پیاپی نان پنو کو دفن سانسکانین مسجد نه چند لیت چانا ده کمره گت پنا کمره تام چیز نه چویک هم یون چمن ده زمانی من سنسه کمره گت پنا مسجد نبی رت پی حضرت علی کمره نه حضرت زهرا ایک کمره پیغمبر پنا ای انس بالله کمره گت پنا نساء نبی کهی گت پنا چانا دفن بنا ده غتی کم ویم کول ده دو غتا چور بنزن دوک سحری تیمی کا دفن چند زبی پیغمبر یعنی مسلمان کو یان دنیا چند مشغول پنا من ازان ده دفن ده قبر کا مت پنا نام پنو نیمور هم دوک دست یک بحث چند دوکسه دی نکسو حکومت بندن چی حضرت علی پیاکو سلام الله علیه بعد از که پیغمبر دفن سون دیگن خوری اصلی وظیفه که انجام تعملا تاس تانا دوی قوم پون دو چخچسون سدنا حالات پو سو کرنا بیعت تان سدنا سو نکنه بیعت مبا دل سول بیعت بین سو سول تان بین سول متان بین زر بین نکسان بتان یودنا سو نکرنا تاکتیک سون سلو سدنا تیتم انگلو سدنا زدی که پیغمبر است که حضرت علی میشوین داره کنن دور بیعت بس قطع ده چوس پوچی بنچوک زبنده سامبن کاف سلوس حضرت علی را کنن پیغمبری جنازه تهیه بس دوکس مایونس دی میتینگ کنه نوک جمع مسون زده ده سامبن نگلو سدنا مومن قسم کن چنا حضرت علی پیغ پیون سنا سکات جس بنا کلی شسکان خاص کن ده نگذریت نه تقریبا روایت که این تاریخی اون سود یقسم تو ده حضرت علی حضرت زهرا نه سلام الله علیه و حسن نه حسین حضرت زهرا هم ارتچی نه یا دنج کل نه از گوی که کربت بلو
انصار مهاجر قام بيزقوكا ده ضرب عبارات بدوت اهل السابقه اهل البدر والسابقه يعني توسه شابروب قام منا مسلمان زركان قام منا توسه دي خاص مؤمن كون بدر شركات بس كان كون واهل السابقه سابقه ايمانيت كان تجربه وكل جن درخشانيه نتيجه زندوك معنى اسلام انه ठीक بس لاز بس تجربه سون से या चुन امتحان تاسمان امتحان موافق سون पे जो مؤمن كون ناس گوي كسون خان 40 نفر پلو یا 40 منشونیس نه بجیزر نک روایت کنن منشونیس دازریون سد دون گامی نانگز گو سونس گامال خبر بس نه هاز کیا کرنا دو زغ تو حق بدو این کرنا دو زغ چ بس خونیس یان چ پینسد دیگه جگی گزمان گاماز تو کریس پراسین ادا تیار نصرت با نه پیا حضرت علی پیا فقوزیوز وعده دام نه کنن تیار نه هاز کیا موتیگیون گو برخصه گامال یوس برادانسن دی چند پروگرام کورن دوک پنا ناز گونیکا 40 نانگی کازت یا چاویشونیس نه بيجي ناز گویکا دوستان گانگما تجربه زون کن اهل البدر و سابقه ز عبارت به اونست یعنی بدریان شرکت بس کنه پهلا مسلمان کن خدا پس یان سوب مثال کنده اون سیان خدای پیا یوت بخوری وجود پام تام تیار کن تو مینین نون خاص مینی دون گامیز گو سونست دیکنه یونست نه اجا موت کتا نکرنا روایت کنه یونست نه فقط ابازر نه اصل پر مقداد نه و ابازر و سلمان دسم پسا دیگه روایت که یونست نه پهلا جا قولین چپو شاید زبیر یونست بنزر بنا جو تو منحرف سونده زبیر روایت که یاد نه من گوری یونست بنزر نه البته ده روایت گوری یونست بنزر بی روایت پرن دو چیک بس بد نه شاید یونست دک عمار گوره یونسلو تمپی کنم مامو یا تقریبا شاید ظهر نگمور دکتر یونسلو گو هم پت پبراس پت مبرقا رگی هم اسمت چی بس کوریام انا حضرت علی دو سنه یوز زسوک ناز دو سوگا گندان سوک کن کتنا علی حق بوتل بنا سون شگزره توش تانزر بی سپریگوت روایت کنی یونسه حضرت علی عمار لا yani tu çi halat çi yonsun hintan kemen ciddiyet çimet pazar yom ham disum pazar yot ya di bji zariyes yeres stina gama amar ham gor yonspo tembi kama mayoma lekin ejagayan ye halat bu chan pugama yang koren duskan hazrat ali diun na azgonika don yang gangmaz duskan ngata yom at haski azar kan o giris prasayin yeris prasayin yeris pra am haqin enes bas galatin ngata nusrat bayon yani iman yot imam ali na hazrat peygamberi kasal kone ki iman yot دي خلافات مسألة لكن يوم ملا ما كتبة جيكسه كما جيكسين دو خان أنت مسألة جبت زرت إجا يوم منيا يسوم بتسا ينصلو بده كان زبير يود روايات كيوم روايات كان يود عمار غور ينصل زر بده روايات بيت بجين يعني قانون تكميل صنصتنا سوم نسي جاغيان يوسون يعني حالات خصوصا ما يونس يعني سوم بني بيجي بتسيان زرمت ريد روايات كنا يونس بي يعني ما مو تلاش بسنا چی سونی حضرت علی لکرنا جق سوم کنه ناز گوی که چین چی کن میون چی گرن رنچیک چا سون حضرت علی پیغمبر پتاد که دون مؤمنین یاد ندونین دون اسکرنا الا بگذر چین دون لا چایون و میان نی دون لا یون سکرنا حضرت علی پیغمبر حمایت با ما انصار باین خو انصار با مسنا چی کو خیل بگوس نخزون خیل بگوس خوریش ندون نخیل بگوس یا یلپار نگامال خیل بگوس چانه دوست کردن انسان الجد کونسه و هم سونسه او یا کایگل کن غدا من رجلچه من دوک اسپرانه صحیح نغانی اومد تیار پا لکن جو تو موتی سقپا یان سم بگیون سن رجت او یعنی رجت زر یا جیکس در مایونس اوتا دی حالت پو چین یون سنا چر دی کنا دی در گپ نه حضرت علی پیاپوس خوری تکلیف دو اینا پیغمبری کن وصیت بدوید نه یعنی دقت بسدنا روایت یون سنا پیغمبر زد نه خوری حیات نک دی امت پس دو تو بچین یانا لازر به حضرت علی کلام بدوید نه دیگه نه نشتی باز من صبر باگوشند من چوس مملوزه نی چوس پو رده بچون بردوما لوشینا ننمت لوشینا اگر نصبر بنا پیغمبر اول لوشین زسوک لوس بنا نصبر بچاره مزه دینه چیچی پو یو اینا زس بنا کنه ندی قوم پو دوزق بسین یری که ظلم لکن یرس هم چنگ ما بس تله کنتان لسکت زر کنتس کنیان تیار سونه یان لا رخبا یان بین زردنا تیار مسونه صبر بس چوب چوب دوک زره بنا جاکسون بکره په حضرت علی سره رخصبا مين سالس خان خون مایوس کن غتی دی خاص کن جرأت مت پاجیک سده چی سونه زم ای باقی نکره نسپره مت دون لا کنتا پته دون یاس پرا سون خان یا مجالس کدو حضرت علی ولکن اصلا دی روایت پر نقل بود سن لا سون خان دی ناز گونیکا چا میشونیس نبجی
خاص خالص مسلمان اصلنا دون رسم بس رسم با نداری گرد نگر به حضرت علی تشخیص بده نه دیگه التک پایان کرنا وعظ و نصیحت ساین دیگه صبر بچ یک نیستم دیسم پرگال ده بیگا تقریبا رگال بنا تقریبا شنگ یونس بنا نازگونی که سونسنا حضرت علی کرنا یعنی پکرنا زرست دول شنگ یونس من ده چونگی سنا یا یونس نه روایت کنه تاریخی آتش کنن ابوبکر منبری که پاپ سرکن دو بد یان آتانی باز حضرت علی زوج درن سرین زوج درن یعنی نکنتالا پیغمبری که چی سر سید نه دو خان سونس زرت یان کرنا خوانا ایتوک باز خوان بابسیونوگا ولی که یان شمشیر را زور کل بیتیم رگالین زسوک. چند دیگه این کدام هران سونسن مجبور سونسن منبری که ابوبکر تنچک بحث من زبیده داستان کنیو تاریخ یونسه و دوم بس تفصیلی که دسپران چیت بین چیک نچیکس چیز اسپین ابن تیهان یت بین ابن جابر ابن عبدالله الانصاری یت بین دون یت دیانو داستان کنی چهو نتی حضرت علی خاص کن جوک نایتنا دون گام دیانو کنتی اعتراضات کن بس کن ابوبکر لا لكن فایده بد دیکن آخری باری که هم دون رنگ سام که تذکر تانس بنا من مجلس سونسه تذکر تام آخر بگو عمر یونسنا تون کنن ابوبکر یان کمسنیون ضربه تون بنا ایک سونسه رجیکس تانس بنا دولا کرنا کنته یان دو صحبت کتال ابن دو بنزره رجیکس تانس نه درگاب نکنن دون هم کلا خاموشی طرف لسون بنا